توی این سوال یه قطعه‌ای داده شده و صورت سوال میگه اگر نیروی 6 کیلو پوندی به انتهای این قطعه وارد بشه، تنش‌های عمودی و برشی رو برای المان A و B و C پیدا کنیم. خب المان A و B و C توی این مقطع قرار داره. برای اینکه تنش‌های عمودی رو برای این المان استخراج بکنیم لازمه که از این مقطع این قطعه رو ببریمش. خب اگر ببریم از این مقطع یک قسمت از قطعه باقی میمونه که المان A این گوشه هست، المان B وسط و المان C هم توی نقطه پایین قرار داره. خب حالا لازمه که تمام نیروها و گشتاورها رو بیایم روی این سطح مقطع بریده شده قرارش بدیم. خب به خاطر که نیروی 6 کیلو پوندی کج هست، اول این نیرو رو تجزیهش میکنم به مؤلفه های افقی و مؤلفه های عمودی. یه مؤلفه افقی پیدا میکنه 6 تا کوسینوس 35 درجه که میشه 4/91 و یک مؤلفه عمودی که میشه 6 تا سینوس 35 درجه که میشه مقدارش 3/44. خب حالا این دوتا نیروی 4/91 و 3/44 رو به سطح مقطع بریده شده منتقلش میکنیم. میدونیم که نیرو در راستای خودش قابلیت جابجایی داره و اگر در راستای عمود بر راستای خودش یا در جهتی خلاف جهت راستای جهت دیگه حرکت داشته باشه بایستی گشت آورش رو هم منتقل کنیم. خب اول نیروی 4/91 رو در راستای خودش جابجاش میکنم، میارمش توی این نقطه، اینجا قرارش میدم به این شکل و بعد اگر این نیرو رو بیاریمش توی این نقطه اینجا قرارش بدیم. حالا اگر بخوایم بیاریمش پایین بایستی در یه راستای دیگه حرکتش بدیم، پس یک گشتاوری به این شکل وارد میکنه این نیروی 4/91. پس یک گشتاور M1 خواهیم داشت، M1 که برابر میشه با 4/91 ضرب در خب نیرو الان اینجا هست، ضرب در بازو، فاصلش هم تا مرکز سطح بریده شده این فاصله 8 اینچ هست. پس ضرب در 8 اینچ مقدار گشتاور میشه 39/28. پس ما اینجا روی این سطح مقطع یک گشتاور M1 اینجا خواهیم داشت به این شکل. دیگه چی داریم؟ حالا خود نیرو رو هم آوردیمش اینجا، پس یه نیروی اسمشو بذاریم P1 هم اینجا خواهیم داشت که مقدار P1 هست چقدر؟ 4/90. مقدار P1 عمود هست از این طرف M1، مقدار P1 به این شکل هست P1 که مقدارش هست 4/91. پس یک مقدار P1 برابر با 4/91 هم روی این سطح مقطع داریم. حالا بریم سراغ نیروی P2 یا مقدار 3/44. 3/44 رو دوباره در راستای خودش میتونیم بیاریمش پایین به این نقطه برسونیمش و حالا با خودش دوباره وقتی میخوایم منتقلش کنیم به مرکز سطح گشت آوری رو هم به این شکل وارد میکنه. پس من نیروی P2 رو میارمش روی سطح مقطع. نیروی P2 رو اینجا داریم، مقدار P2 هست، مقدارش هست 3/44. یک گشتاوری به این شکل یعنی گشتاوری معکوس M1 با مقدار M2 خواهم داشت، مقدارش هم میشه مقدار نیرو یعنی 3/44 که الان اینجا قرار داره ضرب در بازو، فاصله هم هست 16 اینچ. پس ضرب در 16 3/44 ضرب در 16 میشه 55/04. خب الان ما دو تا M1 و M2 داریم و این M1 و M2 با هم دیگه در اصل از هم کم میشن، خلاف جهت هم هستن. پس من میتونم M2 هم ضمناً M2 هم از M1 بزرگتر هست. پس
اگر این دوتا رو از هم کم کنیم مقدار M2 غالب میشه. پس من M2 و M1 رو پاک میکنم، یک M توتال قرار میدم اینجا در جهت M2 و میگم M توتال میشه 55 ممیز 0.4 منهای 39 ممیز 28 که مقدارش میشه 16 ممیز 12. خب الان این سطح مقطع 3 تا عامل روش داره تاثیر میذاره، عامل P1، عامل P2 و عامل M توتال. حالا میرم برای تک تک این عوامل المان رو استخراج میکنم. اول میریم سراغ عامل P1. عامل P1 چه کار میکنه؟ عامل P1 به خاطر اینکه کششی هست، سطح مقطع رو میگیره میکشه، تمام مولکول ها رو تحت کشش قرار میده. پس عامل P1 المان A رو تحت کشش قرار میده به این شکل، به مقدار سیگما 1 اسمگذاری بکنم. المان B رو هم به همین مقدار میکشه، به مقدار سیگما 1 و المان C رو هم به همین مقدار سیگما 1 میکشه. مقدار سیگما 1 چجوری حساب میشه؟ مقدار سیگما 1 میشه P1 به A به مساحت. خب مقدار P1 رو داریم 4 ممیز 91 تقسیم بر A، مساحت این سطح مقطع. مساحت این سطح مقطع چقدر هست؟ خب ارتفاعش 3 اینچ هست و ضخامت این میله رو توی صورت سوال گفته که ضخامتش 8 اینچ هست. پس سطح مقطعش میشه 3 اینچ ضرب در 8. پس 3 ضرب در 8 و اینجوری سیگما 1 مقدارش به دست بیاد، میشه 2 ممیز 0.5 KSI کیلو پوند بر اینچ مربع. این عامل P1. عامل P2 چه کار میکنه؟ عامل P2 رو اگر در نظر بگیریم، عامل P2 نیروی برشی روی سطح مقطع قرار میده. یعنی اگر من از این سمت به این سطح مقطع نگاه بکنم، این شکل رو میبینم، اینجا رو میبینم که عامل P2 اینجوری قرار داره، P2 و المان هامون کجا هست؟ عامل P2 قرار داره، المان A لبش این بالا پیداست، این المان A، المان B اینجا هست و المان C هم این پایین لبه المان پیدا هست. خب عامل P2 برای المان A و المان C تنش برشی 0 رو ایجاد میکنه. یعنی من میذارم المان A خودش، المان C هم خودش، اما المان B تحت تنش برشی قرار میگیره به مقدار تاو و مقدار تاو میدونیم که چون سطح مقطع مستطیل هست از رابطه 4/3 وی به آ به دست میاد. خب 4/3 وی نیروی P2 چقدر هست؟ 3/44. مساحت هم که قبلا به دستش آوردیم، مشخصش کردیم، 3 ضرب در 8 بود و میتونیم مقدار تاو رو از این رابطه به دست بیاریم، میشه 2/15. پس المان B فقط تنش برشی 2/15 داره، المان A و C به خاطر نیروی P2 تنشی بهش وارد نمیشه. عامل بعدی عامل M هست، M توتال. عامل M توتال رو تجزیه تحلیل بکنیم. M توتال باعث میشه که المان P1 فشرده بشه، المان P2 کشیده بشه و المان A فشرده بشه، المان C کشیده بشه و المان B روی تار خنثی قرار میگیره و هیچ تنشی بهش وارد نمیشه. پس المان B، عامل M توتال برای المان B هیچ کاری انجام نمیده. المان A که بالا هست رو تحت فشار قرار میده، به مقدار سیگما 2 اسمگذاری بکنم و المان C که پایین هست رو تحت کشش قرار میده، اون رو هم به مقدار سیگما 2. تنش المان A و المان C با هم برابرن چون سطح مقطع مستطیلیه و فاصله هم یکسانه، فقط یکیشون کششیه و یکیشون فشاری. خب میتونم مقدار سیگما 2 رو حساب کنم. مقدار سیگما 2 از رابطه MC آیوم به دست میاد. M گشتاوره که داریم 16/12. C میشه فاصله تار خنثی که 1.5 اینچ هست توی صورت سوال، فاصله مرکز سطح تا المان که 1.5 چه برای A و چه برای C.
پس مقدار C میشه 1.5 اینچ تقسیم بر آی مومنت اینرسی عرض این ورق بوده 8 دهم، پس میشه 1/12 12ش میاد توی صورت 8 دهم ضرب در ارتفاعش که 3 اینچ هست به توان 3. مقدار تنشش میشه 13/43. خب حالا ما برای تمام هر سه تا عاملی که داشتیم المانهای A B C رو استخراج کردیم و حالا میتونیم بریم سراغ جمع و تفریق. خب المان A رو استخراج میکنم و مشخص میکنم که تنشش چقدر میشه. المان A به این شکل هست. المان A یه سیگما 1 کشیده میشه به مقدار 2.05. تنش برشی روی این نیروی پی روش اثری نداره و یه سیگما 2 هم فشاری داره. پس یه دونه کشش 2.05 داره، یه دونه فشار 13.43. خب این دوتا رو لازمه که از هم کم کنیم. پس مقدار تنشش میشه 13.43 منهای 2.05. پس تنشش میشه 11.38. پس المان A تحت فشار 11.38 قرار میگیره. المان B چه وضعیتی داره؟ المان B، خب المان B یه تنش سیگما 1 کششی داره، دیگه تنش اینجا نداره. اینجا یه تنش برشی تau داره. پس یک تنش کششی سیگما 1 داره به مقدار 2.05 و یک تنش برشی داره به مقدار 2.15. این هم المان B. المان آخر المان C یک تنش کششی داره به مقدار 2.05 المان C. پس یک تنش کششی داره به مقدار 2.05. برای P2 هیچ تأثیری روش نداره. برای M توتال هم یک تنش کششی سیگما 2 داره. پس به اضافه سیگما 2 که از 13.43 که میشه 15.48. 3 تا المان رو الان اینجا استخراج کردیم برای این قطعه.